بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بندگان گرامی الله متعال، خانم ها و آقایان، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بزرگواران. در ادامه موضوعی که در قسمت پیشین برنامه شقایق بهش پرداختیم، نگاهی داشتیم به نقش و اهمیت اخلاق در زندگی و نظام خانوادگی با توجه به اهمیت فراگیر و جامع و عام و عمومی که اخلاق در نظام اجتماعی داره، با تأکید بر این که از یک جهت اخلاق خوب و حسنه از بروز و پیدایش مشکلات در زندگی جلوگیری میکنه و این بدین معناست که داشتن اخلاق خوب و یا وجود اخلاق خوب و پسندیده در میان اعضای خانواده مانع از بروز و شکلگیری و پیدایش مشکلات هست. و اهمیت دیگر اون که در یک نگاه کلی به عنوان فقره دوم از اهمیت اخلاق در خانواده بهش پرداختیم، اینه که اگر هم در شرایطی بنابر برخی از عوامل اثرگذار و اسباب دیگر چالش‌هایی در نظام خانوادگی به وجود بیاد، با اخلاق خوب برگرفته از راهنمودهای قرآن و سنت نبوی هست که میشه مشکلات و چالش‌های به وجود اومده در این چنین خانواده‌ای رو که دچار مشکل شده حل کرد. به عبارت دیگر، اخلاق خوب و پسندیده هم مانع از بروز مشکلات هست و هم در شرایط بروز و شکلگیری و پیدایش مشکلات خانوادگی از جمله مهمترین و اثرگذارترین اسباب برای حل مشکلات هست که در این رابطه نگاهی داشتیم به نمونه عینی از سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در موضوع تهمت به مادر مؤمنان و اینکه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با رویکردی بزرگمنشانه و اخلاقی کریمانه با همه جهتها و طرفهای مرتبط با این موضوع تعاملی داشتند که بیانگر اخلاق سترگ و بزرگ ایشون هست. و این بیانگر این فرموده الله متعال در شأن رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست که میفرماید و انک لعلی خلق عظیم، به راستی که تو بر اخلاق سترگ و بزرگی قرار داری. بزرگمنشی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در اخلاقیات و سلوکیات، در رویکردهای اخلاقی و رفتاری ایشون مثال زدنی هست و بر همین اساس هست که الله متعال از ایشون و اخلاق ایشون به عنوان نمونه و الگوی رفتاری و اخلاقی یاد می‌فرماید. و اما اگر بخوایم این موضوع رو ربط بدیم، پیوند بدیم با اهمیت اخلاق در خانواده و رویکردی که انسان مسلمان در زندگی خودش در تعامل با اعضای خانواده‌اش داره، این حدیث نبوی رو یادآور میشیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خیرکم لاهله و انا خیرکم لاهلی. هم اشاره فرمودند، تصریح فرمودند به اینکه ایشون الگو هستند در رفتار بهترین با خانواده خودشون و هم بیان این که بهترین افراد کسانی هستند که بهترین رفتار، بهترین رویکرد و منش اخلاقی و رفتاری رو با خانواده خودشون دارند. و این موضوع بیانگر جایگاه و اهمیت خاص و ویژه‌ای است که اخلاق در زندگی و به تبع و تعاقب اون اخلاق در خانواده داره. با جار و جنجال، با سر و صدا، با رفتارهای خشن و برخوردهای کوبنده و بلکه زننده نمیشه فرزندان رو تربیت کرد. فرزندانی که در خانه در میان
اعضای خانواده یا از سوی اعضای خانواده، از سوی پدر، از سوی مادر، از سوی خواهر بزرگتر، از سوی خواهر کوچکتر، از سوی دیگر افراد خانواده، از سوی نزدیکان و خویشاوندان، از سوی خاله و عمه و دایی و عمو رفتارهای تند و خشن ببینند، به تأثیر از این رفتارها ما میبینیم که در زندگی خودشون رفتار خواهند کرد. به خصوص افراد خردسال و کودکان و فرزندانی که در سن پایینی به سر میبرند و الگو برداری میکنند از رفتار سایر افراد خانواده. پرخاشگری، تندخویی، رفتارهای کوبنده و زننده، همه اینها منجر به این میشه که اثرات و دامنه تأثیری رفتار فرد بر دیگر اعضای خانواده، به خصوص بر خردسالان و کودکان در خانواده اثرگذار باشه و اثرات منفی به دنبال داشته باشه. از این روست که با توجه به این موضوع مهم اخلاقی و بلکه تربیتی که فرزندان ما رفتار ما رو میبینند، سخنان ما رو میشنوند، ریز و درشت رفتار ما رو زیر نظر دارند و از این الگو برداری میکنند، طبیعی است که اگر از ما در رفتار ما، در گفتار ما، در عملکرد ما در نظام خانوادگی خوشخویی و خوش اخلاقی و رفتار خوب و پسندیده ببینند، این اخلاق خوب و پسندیده تسری پیدا میکنه در نگاهی تربیتی به اینها با الگو برداری که از ما دارند و با توجه به این الگو برداری و عمل کردی که بر اساس این الگو برداری خواهند داشت، همین رفتارها در قالب ارزش‌های اخلاقی میرسه به متن جامعه، با توجه به اینکه جامعه از همین افراد تشکیل میشه. و برعکس اگر فرزند ما در رفتار ما شاهد پرخاشگری، شاهد تندخویی، شاهد بداخلاقی باشه و یا سخنان زشت و ناپسندی از زبان ما بشنوه، طبیعی است که با اثرپذیری که از این گفتارها و اخلاق زشت و ناپسند داره، نباید توقع این رو داشت که فردا فرزند ما اون اخلاق خوب و پسندیده رو داشته باشه که ما شعارش رو دادیم، تمنا و آرزوش رو در دل داشتیم، بر زبان آوردیم که ای کاش فرزند ما خوش اخلاق و خوب و خوش رفتار باشه، اما تربیت عملی که بهش ارائه دادیم بدخلقی و بداخلاقی بود و سلوکیات و خلقیات او رو بر اساس زشتی ها نهادینه سازی کردیم و نهایتاً خودش رو، نظام خانوادگیمون رو، جامعه‌ای رو که درش زندگی میکنیم رو با چالش و مشکل مواجه کردیم. بر این اساس هست که اگر ما میخوایم اخلاق خوب و پسندیده رو به عنوان یک عامل اصلی مهم و اثرگذار در نظام خانوادگی و رشد و بهبود احساس به رضایت از زندگانی در زندگانی خودمون و در نظام خانوادگی خودمون نادیده بکنیم و دیگر اعضای خانوادهمون رو، عزیزان خودمون رو از این ارزش‌ها بهره مند بسازیم، باید در یک رویکرد تربیتی عملی این رو به اثبات برسونیم و این رو نهادینه بکنیم. و بر همین اساس هست که این ممکن و میسر نیست مگر با درک اهمیت عمومی و فراگیر اخلاق در زندگی و اهمیت خاص و ویژه‌ای که اخلاق در نظام خانوادگی داره و نقشی که میتونه داشته باشه. از یاد نبریم که ما بهترین الگو رو در این زمینه داریم و انا خیرکم لاهلی، فرموده الگوساز رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در نحوه تعامل با اعضای خانواده، که من در تعامل و رفتار با اعضای خانواده خودم بهترین هستم و اگر شما میخواهید بهترین باشید باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین الگو برداری بکنیم. و در کنار این مطلب اگر بخوایم نگاهی داشته باشیم به اهمیت این موضوع، به عنوان مؤمن باید الگو برداری بکنیم از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین، چون الله متعال ایشون رو الگوی حسنه و شخصیت ایشون رو سرمشقی رفتاری، اعتقادی و اخلاقی برای هر کسی قرار داده که
به الله و آخرت ایمان داره و الله رو به فراوانی یاد میکنه. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. این اسوه حسنه، این الگوی خوب و نیکو و پسندیده باید در جای جای زندگی ما از نقش و جایگاه خودش برخوردار باشه. به عبارت دیگر باید در یکایک زوایا و ابعاد زندگی خودمون از این اسوه حسنه الگو برداری بکنیم. و چه موضوعی مهمتر و با اهمیتتر از موضوع خانواده اینجاست که ما در نظام خانوادگی خودمون برای اینکه رویکرد اخلاقی درست و مناسبی داشته باشیم و برای اینکه منش اخلاقی و رویکرد رفتاری ما خوب و پسندیده باشه، باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری بکنیم. چون در زمره اهل ایمان هستیم و مؤمن با روحیه تسامح و رواداری و ارزش‌های اخلاقی که در وجود او هست، با الگو برداری که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم داره، این فرموده رسول خدا علیه السلام رو مد نظر داره. این که فرمودند ان احبکم الی و اقربکم منی فی الاخره احاسنکم اخلاقا. چه واضح و روشن حدیثی است گویای اهمیت اخلاق و بیانگر این که انسان مؤمن از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری میکنه. با ادعای محبتی که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین داره، برای اینکه در آخرت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک باشه و از نزدیکترین افراد به ایشون باشه، از ایشون الگو برداری میکنه. و انا خیرکم لاهلی. سبحان الله، وقتی که این احادیث رو در کنار هم قرار میدیم، در موضوع اخلاق در خانواده و در موضوع اهمیت اخلاق در اصلاح و بهکرد نظام خانوادگی و نقش مؤثر و سازنده اخلاق خوب و پسندیده در زندگی، میبینیم که ارتباطی عمیق، منسجم و به هم پیوسته بین یکایک راهنمودهای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، راهنمودهای گفتاری ایشون، راهنمودهای رفتاری ایشون، راهنمودهای تأییدی ایشون وجود داره. و این برمیگرده به اصل ایمان و مسئله ایمان که در نظام خانوادگی انسان مسلمان و مؤمن از اهمیت خاص و ویژه‌ای برخوردار است. حتی ما می‌بینیم در خطاب قرآنی به کسانی که باید خودشون و خانواده‌شون رو از عذاب الهی نجات بدن، یعنی روشی رو در زندگی ایجاد بکنند یا به روشی در زندگی خودشون عمل بکنند بر اساس راهنمودهای قرآن و سنت که به سعادت و رستگاری برسند و در عذاب الهی در آخرت گرفتار نشند، می‌بینیم که خطاب با واژه ایمان و با تأکید بر ارزش‌های ایمانی است. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. و بر همین اساس هست که این انسجام و به هم پیوستگی مفهومی و ارزشی در میان آیات قرآنی و احادیث نبوی رو میبینیم که بیانگر جایگاه خاص و ویژه اخلاق در زندگی، اخلاق در خانواده و بلکه بیانگر اهمیت اخلاق و جایگاه اخلاق در ساختار ایمانی افراد است. خطاب اهل ایمان با تکیه بر ارزش‌های اخلاقی، خطاب به اهل ایمان با تکیه بر مسئولیت‌های اخلاقی. به عبارت دیگر، مسئولیت ما در قبال اعضای خانواده‌مون به ما مسئولیت میده که باهاشون خوش اخلاق باشیم و به ما مسئولیت میده که ارزش‌های اخلاقی رو در خانواده نهادینه بکنیم. و از طرف دیگر مسئولیت‌های اخلاقی که داریم به ما وظیفه میده و مسئولیت میده که در نظام خانوادگی خودمون بر اساس ارزش‌های اخلاقی عمل بکنیم. و به عبارت دیگر
این موضوع بیانگر رابطه متقابل این مسائل اساسی و مهم با یکدیگر هست، لازم و ملزوم یکدیگر هستند. مؤمن بودن جدایی از خوش اخلاق بودن نیست و بر همین اساس رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند ان اکمل المؤمنین ایمانا احاسنهم اخلاقا. ایمان اون دسته از مؤمنانی که اخلاق خوب و پسندیده تری دارند ایمان کامل تری است. یعنی اخلاق بخش مهمی از ایمان هست که نبود اون به معنای نقص بخش مهمی از ایمان فرد خواهد بود. با بسط این موضوع و گستراندن این موضوع و پیوند دادن دامنه این موضوع اخلاق و ایمان به موضوع خانواده، به این نتیجه میرسیم که ایمان اخلاق خوب رو میطلبه و خانواده خوب اخلاق خوبی رو میطلبه که ریشه در ارزش‌های ایمانی داره و همه اینها در یک سلسله و زنجیره کاملاً به هم پیوسته نمود پیدا میکنه در زندگی الگوی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. و بر همین اساس هست که فرد برای اینکه در آخرت جزو نزدیکترین افراد به رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین باشه و برای اینکه اساساً جزو محبوب ترین افراد به نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین باشه، باید بهترین اخلاق رو داشته باشه، باید بهترین رویکرد اخلاقی رو در زندگی خودش در پیش بگیره. به خصوص که تأکید رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر خوش اخلاقی با خانواده است و بر پیشه کردن بهترین اخلاق در تعامل با خانواده برای اینکه فرد از این چنین جایگاهی برخوردار بشه. و این ما رو ارجاع میده به تعاملی که در چارچوب ارزش‌های ایمانی اما مرتبط با ارزش‌های اخلاقی نه به صورتی جدای از هم بلکه به صورتی به هم پیوسته باید در پهنه و گستره زندگی خودمون به ویژه در نظام خانوادگی در تعامل با یکایک اعضای خانواده داشته باشیم تا جزو محبوب ترین ها و بهترین ها در نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین باشیم. با این امید و با این دعا که الله متعال به ما توفیق پیشه کردن اخلاق حسنه رو عنایت بکنه، این قسمت از برنامه شقایق رو به پایان میبرم و یکایک شما بزرگواران رو به الله یگانه معبود بر حق میسپارم. الله نگهدارتون.